اگر خواستیم این ضمیر انه را بگوییم چه به الله برگردد درست است، چه به وجود مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم برگردد درست است، باید که محور بحث را در فصل سوم قرار بدیم. یعنی مقام ذات منزه باشد یک، صفات ذات که عین ذات است منزه باشد دو، در مقام افعال الهی که موجودات امکانیان اگر این را ما به خدای سبحان اسناد بدیم رواست، به بنده محض او که از خود چیزی ندارد جز عبودیت صرفه هم رواست. سرش این است که گرچه سمع و بصر به علم خدا برمیگردد، اما علم همونطوری که در بحث روزای قبل ملاحظه فرمودید دو قسم است. علم ذاتی داریم، علم فعلی. اونجایی که دارد عالمون ازلا معلوم، علم ذاتی حق تعالی است. اونجایی که دارد ما شما را امتحان میکنیم لنعلم، ما بدانیم، لیعلم، خدا بداند، اینها علم فعلی است. گاهی صفت ذات با صفت فعل در نام مشترکن، مثل وصف علم که علم هم صفت ذات است هم صفت فعل. گاهی در نام مشترک نیستند، مثل قدرت و خلق که قدرت صفت ذات است و خلق صفت فعل. ما برای صفت ذات خالق به کار نمیبریم، برای صفت فعل هم قادر به کار نمیبریم. قادر صفت ذات است و خالق صفت فعل. بنابراین گاهی صفت ذات و صفت فعل یک اسم دارن، مثل علم ذاتی و علم فعلی. در هر دو حال میگیم خدا عالمون. گاهی صفت ذات نام خاص دارد و صفت فعل نام مخصوص، مثل قادر بودن که وصف ذات است و خالق بودن که وصف فعل است. مطلب بعدی آن است که اگر ذات اقدس اله فرمود کسی حق وصف خدای سبحان ندارد، یعنی نمیتواند خدا را وصف کند مگر بندگان مخلص، سبحان ربک رب العزة عما یصفون الا عبادک منهم مخلصین، که ظاهرا برترین کمالی که قرآن کریم برای بندگان مخلص قرار داده است همین است که اینا مجازن خدا را وصف بکنند. وگرنه شیطان نمیتواند به حریم اونها راه پیدا کند، به حریم مخلصین هم نمیتواند راه پیدا کند. اگر اینها محضر نیستند در قیامت، مخلصین هم محضر نیستند. محضر یعنی جلب شده، که ما اینها رو احضار بکنیم یعنی جلب بکنیم. در قیامت مخلصین را جلب نمی کنند، احضار نمی کنند و مانند آن. خیلی از اوصافی که در قرآن کریم برای مخلصین هست برای مخلصین هم هست، ولی این برجسته ترین وصفی را که قرآن کریم برای مخلصین ذکر کرده است که احدی حق وصف خدای سبحان را ندارد مگر مخلصین. سرش آن است که بر اساس قرب نوافل کنت لسانه الذی یتکلم به، ذات اقدس اله هو الواصف و هو الموصوف، خودش دارد وصف میکند. اگر کسی به جایی رسید که ذات اقدس اله در مقام فعل زبان او شد، پس خدای سبحان دارد خودش وصف میکند. اگر یه بنده مخلصی، یه پیامبر مخلصی، یه امام مخلصی علیه الصلوة و علیه السلام خدا را وصف کردن، خدای سبحان میفرماد و ما وصفت از وصفت ولکن الله وصفه، مثل و ما رمیت از رمیت ولکن الله رمی. مطلب دیگه این که اصراری که در این روزهاست برای این که ما از فصل سوم بالاتر نریم، یعنی از مقام فعل بالاتر نریم، به مقام صفت ذات به عین ذات نرسیم، این است که اون ضابطه‌ای که مرحوم کلینی رضوان الله علیه تو کتاب شریف کافی تو همون جلد اول اصول کافی ذکر کردن یه ضابطه خوبی است. یعنی یه ضابطه نرمی است، قابل نقل و انتقال هست، گرچه از این ضابطه دقیق تر و قوی تر تو کتاب های دیگه هست، و اما این ضابطه که مرحوم کلی نقل کرد تو همون جلد اول اصول کافی یه ضابطه نرمی است و قابل نقل و انتقاله.
اون ضابطه این است، ما برای اینکه بفهمیم این وصف ذات حق تعالی است یا صفت فعل است، باید ببینیم اگر نفی و اثبات پذیر است، خدا به دو طرفش متصف می شود، هم به این قسمت هم به اون قسمت، معلومش صفت فعل است. اگر نفی و اثبات پذیر نیست، فقط خدا به یک طرفش متصف می شود نه صفت دیگر، معلومش صفت ذات است. مثلا علم مقابلش سلب علم است، جهل است. ذات اقدس اله فقط به علم متصف است، نمی شود خدا چیزی رو نمیدونه و هرگز نمی شود علم را از ذات اقدس اله سلب کرد بگیم لا یعلم. معلوم میشه عین ذات است. چرا؟ چون اگر عین ذات، این صفت عین ذات نبود، صفت فعل بود، می توانست گاهی باشد گاهی نباشد. اما از این که اصلا سلب پذیر نیست، معلوم میشه عین ذات. ذات اقدس اله به مقابل علم متصف نمی شود، به مقابل حیات متصف نمی شود، به مقابل قدرت متصف نمی شود. لذا قدرت، حیات، علم به مانند این اوصاف ذات. اما بعضی از اوصافن که تو همین جوشن کبیر آمده و فراوانم هست، خدای سبحان به هر دو طرفش متصف می شود. بگیم خدا زید و شفا داد، امر و شفا نداد، بکر رو خلق کرد، خالد رو خلق نکرد، زید و غنی کرد، خالق و غنی نکرد، این که فرونکار رو کرد در اونجا، فرونکار رو نکرد در اینجا، هر دو کار خداست. یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر، گاهی توسعه میده گاهی نمیده، گاهی حیات میده گاهی نمیده، گاهی شفا میده گاهی نمیده، گاهی بسط داره گاهی نداره، گاهی قبض میده گاهی نمیده. از این که گاهی اون کار میکنه گاهی این کار رو نمیکنه و هر دو وصف خدای سبحانه است، معلومشه تو مقام فعل. چرا؟ چون اگه مال مقام ذات بود هرگز سلب نمیشد. اگر یه چیزی سلب شد و عین ذات بود، معاذالله لازمش سلب ذات است. اگر ما بگوییم خدا در اینجا شفا نداد، شافی بودنم وصف ذات حق تعالی باشه، اگه اینجا شفا نیست یعنی ذات نیست معاذالله. پس اگر گفتیم هو شافی یعنی قد یشفی قد لا یشفی. خب اونجا که لا یشفی خود ذات هست، علم هست، حیات هست، منتها شفا نداد لمصلحت رعاها، روزی بست روزی نداد یا درمان نکرد یا صحت نداد یا حیات نداد لمصلحت رعاها. فتحصل، اگر صفتی مقابل داشت یک و خدای سبحان به هر دو طرف متصف بود دو، این صفت فعل است. و اگر صفتی مقابل نداشت و مقابل او نقص بود، مثل علم مقابلش جهل است، قدرت مقابلش عجز است، و ذات اقدس اله به اون مقابل اصلا متصف نیست، محال از خدا به جهل و عجز متصف بشود، معلوم شود علم، قدرت و مانند اون صفت ذات است. این یه ضابطه خوبی است، این ضابطه نرمی است، قابل نقل و انتقال است، تو همون جلد اول اصول کافی است. اسراء از این قبیل است، پیامبرش اسراء داد دیگران رو اسراء نداد. خب این صفت فعل است. در سمع و بصر هم این چنین است. یک سمعی داریم که به علم و مسموعات برمیگردد، این صفت ذات خداست، یعنی هر چیزی را خدا میشنود. چه انسان دعا بکند خدا میشنود، چه غیبت و تهمت و دروغ هم بزند خدا این حرفها را میشنود. این کرد. یه سمعی داریم که صفت فعل است که در بعض از آیات آمده نو سمیع الدعا، خدا دعا را میشنود. این میشنود هم امر اعتباری است که میگوییم فرونکس حرف ما را میشنود، ما پیش او یه آبروی داریم، او گوش به حرف ما میدهد، او حرف ما را میشنود. این حرف ما را میشنود نه یعنی فیزیکی حرفازی که ما گفتیم میشنود. خب اونایی هم که درخواستی دارن و حرف اونها را ترتیب اثر و حرف اونها نمیده، حرف اونها را هم از نظر فیزیکی شنیده،
اما وقتی میگیم این حرف ما را میشنود یعنی قبول میکند، برابر اون عمل میکند. اینی که در پایان بعضی از آیات آمده انه سمیع الدعا، یعنی گوش به دعای دعا کننده میدهد. او وگرنه اون سمع ذاتی غیبت هم میشنود، دروغ و تهمت هم میشنود، چون بكل شیء بصیر و سمیع است. پس یه سمعی صفت فعل که گاهی هست گاهی نیست، یه سمع است به معنای علم به ذات، این علم مسموعات که صفت ذات حق تعالی است، او دیگه مطلق است، او کل شیء رو سمیع است، به کل شیء بصیر است به مانند. بعضی از نگاه‌های تشریفی است که خدا گاهی بعضی رو نگاه نمی‌کند. لا ینظر الیهم الله یوم القیامه ولا یکلمهم، خدا با بعضی حرف نمیزنه، بعضی رو نگاه نمی‌کنه. این نگاه تشریفی و مانند آن است.